چی فکر کردی ها؟ که چی؟ وسیله بازی هم؟ دم دستی هم؟ برات شوخی هم؟ که روم شرط به من این چه کاریه؟ به چی فکر میکنی؟ هیچی، کتاب میخونم. ازش خوشت میاد؟ از کی؟ از اشر؟ کی گفته؟ قیافت میگه. جنید، چرت و پرت نگو، اینجوری نیست. دقیقاً اینجوریه. از بچگی میشناسمت. کی خوشحالی، کی غمگینی، از یکی خوشت بیاد رفتارت چجوریه، خوشت نیاد چجوریه، همه چیو میدونم. اون روزم برای همین گفتی بیام که حسودی کنه. ای بابا، عقل تو از دست دادی؟ اصلا هم اینطوری نیست، هیچ علاقه‌ای بهش ندارم، حرف بی خود نزن. ولی من که اصلا نگفتم تو دوستش داری. بریم. زهرا؟ بله زنده داشت. قرار خانواده شوهر فری بیان برای تاریخ عروسی. هر وقت از من میپرسن یه بهونه‌ای میارم. حالا بهونه‌ام تموم شده. اگه بیای خیلی خوشحال میشم. فامیلای دیگه هم هستن؟ نه، خانواده خودمونه. کیا میان؟ همه خانوادمون هستن. اشفاقم که اومده اونم هست. نمیتونم بیام زنده داشت. مامان وقتی نمیان چرا اصرار میکنی؟ زهرا، ما توی خونه ایم. اگه به عنوان فامیل نمیای، حداقل به عنوان همسایه بیا. زنده داشت ازت معذرت میخوام. بریم. چرا این حرفو زدی؟ همه چی رو شنیدم. نمیخواد تو جمعمون باشه. آخه چرا اصرار میکنی؟ به خاطر اشفاق نمیخواد بیاد. تو نمیتونی بفهمی. بیخیال، من میرم. چیزی نیاز داشتین به هم زنگ بزنین، تهیه میکنم. من میرم. خداحافظ. خداحافظ. اگه زهرا قبول میکرد بیاد، اون وقت منم حرف ربا با عشه رو پیش میکشیدم. حیف، نمیتونم زمان مناسبی براش پیدا کنم. خب، متاسفم، از این کار راضی نیستم. خب ما ایده های خیلی جدیدتری هم میتونیم بدیم. انشالله دفعه بعدی. خیلی ممنون. وایستا، چه خبری؟ به من بگین چه خبری؟ فکر کنم یه جای دیگه بهت پیشنهاد کار شده که انگیزه نداری. بین شما دوتا چه مشکل یا سوء تفاهمی وجود داره؟ توی ارائه اصلا تمرکز درست نداشتین و یه جوری به هم دیگه نگاه میکردین. هر کسی متوجه رفتارتون میشد. نمیتونم بذارم که تجارتم با خطر مواجه بشه. این دعوایی که بینتون رو بیرون شرکت حل کنین. اینجا محل کاره، باید رفتار حرفه‌ای داشته باشید و شما برخلاف قوانین اینجا پیش میرین و این یعنی سرپیچی از قوانین. برید بیرون.
سلام عمه. علیک سلام. خوب شد اومدی دختر. کارای فریو ببین. امروز خانواده شوهرش قراره بیان و اون زنگ زده که دیر میام. آها، فکر کنم اون کلاس فوق‌العاده داشت، برای همین شاید یکم دیر برسه. به من بگین چه کاری انجام بدم؟ دیگه مجبوره امروز کار کنی عزیزم. مهمونا چه ساعتی میان؟ گفتن عصر میایم، اونم فقط برای چایی. ولی من گفتم نه، دیرتر بیان که شامم بمونن. پس وقت زیاد داریم، نگران نباشین، همه چی تا اون موقع حاضر میشه. من چقدر احمقم. با اینکه تو خسته‌ای به کار گرفتمه. گرسنت نیست؟ یکم. الان برات غذا میارم. هی اشیر، کی اومدی؟ همین الان. خیره، ببینم حالت خوبه؟ آره، گفتم مهمون دارین، شاید تو خونه به کمکم نیاز باشه. نمیدونم. تو کمک میکنی؟ آره، اگه چیزی نیازه بگیم بیارم. بابات قبل رفتن همه چی آورده. باقی موندشم گفت که برگشتنی از سر راه میاره. خیلی خوب، پس لطفاً برام چای بیارین. باشه، تو برو برات میارم. میخواست کمک کنه. یه کارم برامون اضافه کرد. رباب، بله عمه. بیا عزیزم تو چایی درست کن و من اینو تمومش میکنم. باشه، درست میکنم. اول غذا تو بخور، بعد درست کن. نه اول چای درست میکنم، بعد غذا میخورم. عزیزم بعداً درست کن، منتظر میمونه. اینجوری نمیتونم غذا بخورم. چایو درست میکنم، بعد غذا میخورم. باشه؟ ببینم خانواده شوهرت کی میان. ساعت 7. فکر کردم فریه. ببخشید. هنوز از دانشگاه نیومده. تو درست کردی؟ بد شده؟ خوبه. خب دیگه میتونی بری. इसकी टीस उठे है दिल में, दिल का दर्द न जाए, जिसको दर्द का सहना भाए, बैरी से दिल लगाए। خیلی بد شدم. مثل ماه شب 14 شدیم. شما نمیری؟ تو که میدونی.
من میتونم برم به فری کمک کنم. آره برو. رباب کجایی؟ بیا دیگه. باشه فری، اومدم. وای فری، چقدر خوشگل شدی. یکم بیشتر آرایش میکردی با رژ قرمز. خیلی خوشگل شدی. میذاشتی برای عروسی. فکر کردم برای امروز کافیه. عزیزم خیلی قشنگ شدی. فری، ساعتمو گم کردم، تو ندیدی؟ چیو نگاه میکنی؟ بگو ببینم اینجا چه خبره. 2 نفر اینجا ست کردن. برنامه چیه داداش؟ برنامه‌ای وجود نداره. با هیچ کی ست نکردم. البته کس دیگه منو دیده و ست کرده. میرم کتمو عوض کنم تا کسی اشتباهی امیدوار نشه. ببخشید رباب، نباید این حرفو میزدم. نه تو مقصر نیستی، راست میگه. نمیدونم من چرا الکی امیدوارم. میرم ببینم مامان کجاست. تو اینجا بمون. دوران छा तख्त हजारे दा जिनु वक्त मिला खसारे दा मैं सस्सी चोल सतान सही दिल हार गई सावार गई ممنونم. ببینم چرا شایسته رو با خودت نیاوردی؟ اون که تو خونه تنهاست. راستش آبجی، نمیخواستم که رباب با دیدن شایسته کنارم ناراحت بشه. دیدین که اون روز عکس العملش چجوری بود. برای همین نمیخوام که اذیت بشه. نیازی نیست نگران من باشین. دلیل نگرانی من مامانه. اگه شما به فکر من بودین هیچ وقت ازدواج نمی کردین. چرا مامان ازدواج نکرد؟ چون اون خیلی نگران من بود. اما شما این کارو نکردین. شما کاریو کردین که به نفعتون بود. همین. حالا با نیاوردن شایسته تو این خونه واقعیت عوض نمیشه بابا. چون شایسته همون زنیه که به خاطرش منو مامانو رها کردیم. چه بیارینش چه نیارین برای من هیچ فرقی نمیکنه. چجوری بهش توضیح بدم که ولش نکردم؟ زهرا دخترم ازم گرفته. چجوری بهش بفهمونم؟ خودتو کنترل کن اشوا. خدا کمک میکنه. مهمونا اومدن.
زهرا؟ زهرا؟ بله زنده داشت. گفتم حالا که تو نمیای غذاتو بیارم اینجا بگیرش. مهموناتون رفتن؟ دارن میرن. پس چرا پیششون نموندین؟ آخه از اول کنارشون بودم. رباب حواسش به همه چی هست. یهو یادم اومد تو نیومدی، گفتم غذاتو برات بیارم و ازت تشکر کنم. تشکر برای چی؟ اینکه به رباب اجازه دادی بیاد. من هیچ وقت مانعش نمیشم. میدونم، ولی خواستم دوباره تشکر کنم. خب دیگه من میرم. شیرینی هم برات میفرستم. تاریخ عروسی 15 ماه بعدی شد. خیلی مبارک بشه. خیلی ممنون. نه عروسی که دیگه میای. از طرف من حتما فریا ببوسین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بازم میخوری؟ نه ممنونم. دخترم دیگه کافیه. برو حتما مامانت منتظره. باشه عمه میرم. تو هم پاش شو دیگه. خیلی خوردی. بعدن بخور. لباساتو عوض کن و به من کمک کن. یعنی چی؟ تاریخ عروسیم تعیین شده و من دیگه عروسم، پس کاری انجام نمیدم. خجالت بکش. اون از ظهر داره کمک میکنه. خونه خودشه. تمام عمرش باید اینجا کار کنه، پس اشکالی نداره. مامان لطفاً بهم غذا بده، خیلی گرسنمه. جلوی مهمونا نتونستم غذا بخورم. اینو عمه من رفتم. راستی رباب وایسا. چرا صداش میزنی؟ شیرینی بدم که برای زهرا ببره. شیرینی بخوره؟ چرا نخوره؟ تو شادیمون که شریک نشده، بس چرا بخوره؟ بازم گفتی؟ 1000 بار بهت گفتم که چون اشفاق اینجا بود نیومد، دیدنش براش سخته. پاشو فری، یه ظرف برام بیار، من خودم براش میبرم. مامان. باشه فهمیدم، خودم میرم. خونه شوهر میخوای چی کار کنی؟ حتما بهت میگن که مامانت چیزی بهت یاد نداده. راست میگه دیگه. باز چی کار نمی کنی؟ یعنی چی؟ مگه من کم کار میکنم؟ آره، من کارگریزی مثل تو توی زندگیم ندیدم. تو به من چی کار داری؟ اونی که میخواد خانم خونت بشه همه ی کارا رو بلده. نگران من نباش. مامان زود باش دیگه، گشنمه. چی داری میخوری؟ دسره. خیلی خوشمزه است. رباب درست کرده. نیازی نیست نگران من باشین. دلیل نگرانی من مامانه. اگه شما به فکر من بودین هیچ وقت ازدواج نمی کردین. چرا مامان ازدواج نکرد؟ حالا با نیاوردن شایسته تو این خونه واقعیت عوض نمیشه بابا. برای من هیچ فرقی نمیکنه. بابا میتونم زهرا رو ببینم؟ مامان اومدی؟ اون چی شده دخترم؟ بگو. بابا اومده. یعنی چی اومده؟ کجاست؟ اون الان اومده خونه ما. چرا؟ باشه برو ببینش. میگه میخواد شما رو ببینه. اون چرا میخواد منو ببینه؟
خب اینو از خودش بپرسین. بگو نمیخوام ببینمش. در ضمن یادت باشه نیازی هم نیست دیگه بهونه ای بیاری. بگو مامانم گفته. وایسا چای براش ببر. ببخشید بابا منتظر موندین. داشتم براتون چایی درست میکردم. دخترم نیازی نبود زحمت بکشی. چرا بود؟ شما برای اولین بار به خونه اومدین. آره، اولین بار. سرد نشه. تو درست کردی؟ آره، خوب نشده؟ خیلی خوبه. راستش دخترم، برای دیدن تو اومدم. میخوام به سوالاتت جواب بدم. گفته بودی نیازی نیست که نگران من باشی. با خودم فکر کردم که اگه این کارو نکنم پس چی کار کنم؟ من مطمئن بودم که تو کنار مامانتی. اون خیلی مراقبته، ولی نمیتونستم ازت غافل بمونم. قبول میکنم که نتونستم مسئولیت‌ها و وظایفمو درست انجام بدم، ولی این حقو دارم به عنوان پدر نگرانت باشم. و دخترم، هیچ کس نمیتونه منو از این حق محروم کنه، حتی تو. و حرفت این بود که من برای ازدواجم شما دوتا رو ول کردم. من ولتون نکردم. بهتره که این سوال از مامانت بپرسی که کی اول ول کرده رفته. از مامانت بپرس که اول من اونو ول کردم رفتم یا اون منو ول کرد. اینم ازش بپرس که چرا به خاطر کار نکردم 14 ساله که منو مجازات کرده و تا الان اجازه نداده که منم از خودم دفاع کنم. یعنی یه مجرم حق نداره که به خاطر تهمتی که بهش زده شده از خودش دفاع کنه؟ مامانت حتی تلاش نکرد واقعیت رو بفهمه. ولی دخترم، تو این کارو نکن. همینا رو میخواستم بگم. تصمیم گرفتم که بر نگردم و بمونم و کارایی که قبلا برات انجام ندادم الان انجام بدم. تو این حقو به هم میدی که هر از گاهی بیام ببینمت؟ نمیدونم. اگه من از مامانت اجازه بگیرم اون وقت چی؟ ممنون دخترم. خداحافظ. بگو ببینم خوشگله. این وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. میدونم که همه چی رو شنیدین.
من شما رو تو موقعیت سخت نمیذارم. شما میدونین که با ارزش‌ترین داراییم تو دنیا چیه؟ شما. به شما بیشتر از بابا اعتماد دارم. نگران نباشی. حالا میشه برم بخوابم. شما هم بخوابین. شب بخیر. باهاش حرف زدی؟ با کی؟ با اشر دیگه. در مورد چی؟ راجع به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. بی خیال، تو که میدونی در مورد چی حرف میزنی. نمیدونم، شاید از من خوشش نمیاد یا اینکه نمیدونم. از که اینجوریه؟ یعنی چه جوری؟ این احساس که اون ازت خوشش نمیاد. نمیدونم تو فکرش چی میگذره. قبلا همش حواسش به هم بود یا دوستش همو ببینیم. حتی میخواست با مامان و بابام حرف بزنه، اما شاید من درست نفهمیدم. نمیدونم. آره من درست نفهمیدم. میدونی چیه؟ من میخوام یه قضیه ای رو کشف کنم. قضیه از این قراره که به من حسودی میکنه یا این که یا چی؟ یا داره به این فکر میکنه که تو به من علاقه داری. این فقط یه حدسه، فقط همین. چرا باهاش حرف نمیزنی؟ خب بهش چی بگم؟ واضح بهش بگو که منو دوست نداری. واقعیت رو بگو. و تو؟ در مورد تو چی بهش بگم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. رابا؟ رابا؟ بله. این مال کیه؟ ممکنه مال بابا باشه. احتمالاً دیشب فراموش کرده. فراموش نکرده. به بهونه دوباره اومدن جا گذاشته. ببر با آبجی رئیسه بده. خودش میدونه چجوری دستش برسونه. الان ببرم؟ آره الان. تو اینو ببر، منم الان میام پایین. باید خودمو برسونم دفتر. باشه. کجا میری؟ پیش عمه. هنوز خوابه. تا الان؟ حالش خوب نیست. چی شده؟ چی کار داشتی؟ گوشی بابا بالا مونده بود. بالا؟
آره اومده بود دیدنم، گوشیش جا مونده، خواستم بدم به عمه که بده بهش. همین، بگیرش. کار داری؟ نه، میشه عمه رو ببینم؟ فقط میخوام ببینمشون. زیاد نمیمونم. چی کار میکنی؟ مامان خوابیده آخه، مگه نمیفهمی؟ وایسا برو دیگه. چی شده رباب؟ چرا استرس داری؟ ندارم. آبجی رئیسه چیزی گفته؟ اصلا ندیدمشون. گوشیو چی کار کردی؟ گوشیو روی تختش گذاشتم. خیلی خوب، ببینم تو حاضری؟ بذار برم کیفمو بیارم، الان میام. ببخشید ولی خانم کار دارن. خب منم باش کار دارم. فکر کردی من ندارم؟ ببخشید آقا ولی خانم سرشون شلوغه. کی سرش خلوت میشه؟ نمیدونم، فقط همینو گفتن. هر زمان وقتاش بهم بگو. ببخشید. بله آقا. با زهرا خانم کار دارم. ببخشید آقا، نمیشه. فعلا سرشون شلوغه. بهشون بگین اشفاق حسن اومده. متاسفم آقا، ولی امکان نداره. ایشون فعلا وقت ندارن. شما بهش اطلاع بدین. اگه اسممو بشنوه خودش قبول میکنه. باشه، تلاشمو میکنم. بله. کی؟ نظر بیاد. یه لحظه بگو بیاد. بله خانم. تشریف ببرید داخل. ممنونم. ببخشید. بله آقا. الان گفتی که رئیست سرش شلوغه. چی میتونم بگم؟ هرچی خانم بگن انجام میدم. اشفاق حسن فکر کنم آدم مهمیه. باید بفهمم کیه. باها حرف مهمی دارم. بگو. میخوام ربابو ببرم یه مدت کنارم بمونه. خب ببر. من کی مانع شدم؟ اینجوری قبول نمیکنه. اون میخواد که تو راضی باشی. من هیچ وقت بهش زور نگفتم. فقط بهش بگو که بودن کنار بابات عیبی نداره. باباش تازه یادش افتاده که یه دختریم داره؟ تو کی فرصت دادی که به یادش باشم؟ من کی مانعت شدم؟ همینجوری که الان اومدی قبلا هم میتونستی. آره، شاید من دیر کرده باشم. الان که اومدم میخوام هر سوء تفاهمی که تو دل دخترم در مورد من رفع بشه. پس میخوای سوء تفاهما رو رفع کنی؟ چرا اومدی پیش من؟ رباب برای حرفات ارزش قائله. برای این اومدم که تو بهش بگی. مطمئن باش که بهش نمیگم و سفارشتم نمیکنم. نه برای اینکه از طرف تو احساس خطر کنه، بلکه به این خاطر که نمیخوام دخترم با حرف من پیش تو بیاد. نمیخوام بی خودی امیدوار بشه. باشه، من خودم باهاش حرف میزنم. اما میتونی بهش بگی که اجازه دادی. فکر میکنم. اینجا چه خبره؟ خاطرخواهای جدید دورو براتون میبینم. من نمیگم، بیرون در موردش میگم. واقعا؟ پس بریم بیرون جلوی همه حرف بزنیم. بله؟ ببخشید. لطفاً تشریف بیارین.
میشه به من توجه کنین لطفاً؟ همتون بیاین اینجا، میخوام حرف مهمی بزنم. چند لحظه پیش شخصی به دیدنم اومد و به گوشم رسیده که شما خیلی کنجکاوین که بدونین اون کی بوده. خیلی اونقدر درگیرن که نتونستن منتظر بمونن که کی اون آقا میره تا تو اتاق من بیان. میخواین نسبت منو با اون آقا بدونین؟ پس من کنجکاویتون رو برطرف میکنم. باشه؟ اون آقا نه عاشق منه و نه خاطرخواه، بلکه شوهرم بوده، پدر دخترم، اشفاق حسن. حالا کسی سوالی نداره؟ و اگه دارین به جای کنترل قرارام از خودم بپرسین. از خودم بهتون میگم. آقا راشد، در مورد جلسه حرف میزدیم. میخواین بریم تو اتاق یا همینجا حرف بزنیم؟ زهرا خانم زیاد ضرورتی نداره. اتفاقا ضروریه. تو اتاق بمونین، من خودم میام. برای جلسه آماده شین. زهرا خانم لطفاً. بایستدین چی رو نگاه میکنین؟ برین سر کارتون، زود باشین. و شما دوتا همراه من بیاین. الو بابا، سلام. علیک سلام دخترم. چطوری؟ خوبم، شما چطورین؟ خدا رو شکر خوبم. الان کجایی؟ من دانشگاهم. میتونیم حرف بزنیم؟ آره حتما بگین. من رفته بودم دیدن زهرا. حواستون به اون طرف باشه. کمی برید عقب‌تر. تو که باختی، الان نوبت منه. نه آقا، میخوام شکستش بدم. اینم 6. ممنونم. زویا بیا اینجا ببین چی میگم. دور بعدی بچه ها خیلی خوب بچه ها، بریم ادامه یه بازی. ببینم این بار میخوای چطوری ببری. وای اشم، چی شد؟ چی شد؟ چیکار کردی؟ چی شد؟ بشین حالت خوبه؟ فکر کنم هم دیزم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.